ساخت برنج آبکش 4 مرحله داره که تو این 4 مرحله رعایت یه سری نکات کمک میکنه به ما که در نهایت یک برنج خوشمزه‌تر و خوش‌طعم‌تر و خوش قیافه‌تر داشته باشیم. از طرفی رعایت یه سری نکات هم کمک میکنه که ما یک برنج یا ماده غذایی با ارزش غذایی بالاتر و به دور از خیلی از بیماری‌ها مثل سرطان‌ها داشته باشیم. جمع این نکات میشه 15 نکته. اگه دوست دارین این 15 تا نکته رو بدونین لطفاً ادامه ویدیو رو با ما باشید. سلام، من آرشم و تو آنکو دایت قراره به صورت هفتگی ویدیوهایی رو در رابطه با غذا و هر چیزی که مربوط به غذا میشه آپلود کنیم. ممنون میشم که ما رو فالو کنید یا اگه در یوتیوب دارین ما رو ببینید ما رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله بغلش هم بزنید. خب بریم سراغ کارمون. مرحله اول مرحله شستن و خیسوندن برنج هست. اولین نکته که باید رعایت کنید سعی کنید برنج رو با آب داغ یا آب سرد نشورید، چرا که خود آب سرد یا آب داغ باعث میشه در نهایت شوک حرارتی تو این مرحله به برنجتون وارد بشه و پخت نهاییتون یکم برنج قیافه خودش از دست بده. پس با آب دمای معمولی یا دمای اتاق مثل آب شیر این کارو انجام بدید. نکته دومی که بهش دقت کنید این هست که وقتی شما برنج رو میشونید بعد از 1 یا 2 بار شستن احتمالاً باید برنج آب شفاف بشه. اگه بیش از 3-4 بار یا 7-8 بار داره این کارو میکنید و برنجتون هنوز آب شفاف نشده، رنگ کده داره، احتمال تقلبی بودن برنجتون هست. یعنی اومدن آرده برنج دیگر رو که حالا مرغوب تر بوده با برنج شما قاطی کردن که یک بوی بهتری بده و شما اون برنج رو بخرید. پس به این نکته هم توجه کنید. نکته سومی که باید بهش دقت کنید این هست میزان نمکی که توی این مرحله برای خیسوندن اضافه میکنن. معمولا حالا مادرای آشپزای مختلف ما میگن که شما بیاین به ازای هر پیمونه برنج یه پیمونه هم نمک اضافه کنید یا حالا اونقدری نمک بریزید که آب برنج آبو که تست میکنه یکم به سمت شوری بره. ما میگیم نه، سعی کنید میزان نمک رو تا جایی که میشه دست کم بگیرید، چرا که مصرف سرانه نمک در ایران تقریبا 2 برابر مصرف جهانیه. باید هم نمک بزنید، چون اگه به برنج نمک نزنید در آخر باعث میشه اون کیفیت مطلوبی که میخواین نداشته باشه. نکته بعدی که باید بهش دقت کنید این هست که بزنید حداقل برنج بین 12 تا 24 ساعت خیس بخوره. این نکته از اون نظر مهم هست که جدیداً به خاطر آلودگی‌های محیط زیست و آلودگی‌های کشاورزی میزان ارسنیک داره در برنج‌ها افزایش پیدا می‌کنه. ارسنیک یک ماده‌ای هست که حالا هم به صورت طبیعی هم به صورت صنعتی وجود داره و باعث سرطان میشه، کارسینوژن هست. به خاطر همین توصیه می‌کنن حتما بذارین مدت زمان بیشتری برنج خیس بخوره. حالا میتونه از یه شب قبل باشه. خودش کمک می‌کنه که مقدار زیادی از ارسنیک در برنج کم بشه. اگه میزان کامنت ها و درخواست ها در کامنت ها زیاد باشه شاید یه ویدیو کاملا جداگانه در مورد ارسنیک در برنج و اینکه در چه نوع برنج بیشتره، برنج ایرانی، برنج هندی یا اینکه در برنج قهوه‌ای، اینا شاید یه ویدیو کامل جداگانه ضبط کنیم. این دیگه والا بسته به شماست. اگه خواستین لطفا تو کامنت ها بنویسین که این ویدیو هم ضبط کنید. نکته دیگه که باید دقت کنید هست که برنجتون یک دست باشه، یعنی مثلا برنج های نیم دانه با برنج های کامل یا مثلا برنج هایی که خورده هستن و با هم حالا نپزین و نجوشین، چون در آخر باز کیفیت مطلوب رو نخواهید داشت. تو مرحله دوم که مرحله جوشوندن هست، اولین نکته‌ای که باید رعایت کنید این هست که سعی کنید یه قابلمه بزرگتر انتخاب کنید. قابلمه بزرگ از 2 جهت برای ما خوبه. اول اینکه باعث میشه برنجتون جا داشته باشه، بیشتر ری کنه و بیشتر بزرگ بشه. از طرف دیگه اون گایدلاینی بود که بهتون در مورد ارسنیک گفتم، به ما توصیه میکنه سعی کنید اون قابلمه‌ای که انتخاب میکنید و میزان آبی که تو قابلمه‌تون می‌ریزین تقریبا 6 برابر حجم برنجتون باشه. خودش کمک میکنه میزان زیادی از ارسنیک خارج بشه. پس این نکته هم فراموش نکنید. نکته بعدی تو مرحله جوشوندن که کمک میکنه رنگ برنجتون یکم بهتر بشه، اضافه کردن برخی مواد هست. مثلا اضافه کردن آب لیمو، اضافه کردن ماست، اضافه کردن دوغ. حالا بعضی‌ها ممکنه سرکه رو به شما توصیه کنن که استفاده کنید، ولی حواستون به اضافه کردن زاج باشه. زاج رو ترجیحاً اضافه نکنید. اون موردایی که قبلی که گفتیم زیاد تغییری توی ارزش غذایی برنج برای ما انجام نمیدن، ولی خود زاج که یک فلز سنگین هست، میتونه حاوی آلومینیوم یا فلزهای دیگه باشه، میتونه خطر بعضی از بیماری ها رو به همراه داشته باشه. پس زاج اضافه نکنید، ولی بقیه موارد اشکالی نداره. یه نکته دیگه هم که توی این مرحله کمک میکنه که برنجتون بیشتر قد بکشه، اضافه کردن آب یخ یا آب معمولی یا خود یخ به برنج هست. یعنی اصطلاحاً یه شوک حرارتی اینجا به برنج بدین، برنج از جوش میفته و در نهایت میبینین که بیشتر قد میکشه. یه کار دیگه هم که میتونید بکنید هست که کف روی برنج رو بگیرید. گرفتن کف روی برنج زیاد توی ارزش غذایش تأثیری نمیذاره، ولی شاید بتونه کمک کنه که کدری برنج کم بشه.
مرحله بعدی مرحله آبکش کردن هست. تو مرحله آبکش کردن مهمترین نکته این هست که ما چه زمانی برنجمون رو آبکش کنیم. ممکنه به شما مدت زمانی مختلفی بگن 10 دقیقه، 15 دقیقه، 20 دقیقه که زمان دقیقاً نمیتونه درست باشه چون برنج‌های مختلف از نژادهای مختلف هستن و زمان‌های پخت مختلفی میطلبن. راحت ترین کاری که میتونید بکنید این هست که یه برنج رو بردارید، زیر دندونتون تست کنید، باید تقریباً کامل پخته باشه به جز یکم از مغزش، یعنی یه مویی وسطش هنوز نپخته باشه یا اصطلاحاً به دندون بچسبه. این زمانی هست که شما میتونید برنج رو بردارید. نکته دیگه که باید رعایت کنید این هست که وقتی برنج آبکش میکنید حتما اون آبش رو دور بریزید. بعضی از توصیه‌ها مثلا توصیه طب سنتی ممکن هست به شما بگن که این آب برنج رو استفاده کنید برای خورش، برای مثلا انواع سوپ ها، ولی نه، باز به خاطر همون ارسنیکی که خدمتتون گفتیم ترجیحاً آب برنج رو دور بریزید. بریم سراغ مرحله دم زدن و مرحله خوشمزه‌اش. اولین چیزی که باش برخورد میکنید بحث تعدیگ هست. ما یه ویدیو جداگانه احتمالاً حتما درباره تعدیگ و انواع تعدیگ، اینکه چه تفاوت‌هایی با هم دیگه میکنن، برای شما حتما ضبط میکنید. ولی حالا در کل بدونین که تعدیگ میتونه زیاد ماده غذایی با ارزش غذایی بالا نباشه، هرچند که خیلی خوشمزه است، ولی دقت کنید تا جایی که میشه حالا فعلا کمتر تعدیگ میل کنید یا حداقل تعدیگ اگه میخواید میل کنید اون بخش سوخته‌ش رو میل نکنید، چون اون بخشای سوخته بیشتر دفرم میشن و احتمال بیماری زاییش بیشتر هست. پس این اول نکته در مورد تعدیگ. دوباره نکته که باید دقت کنید، سعی کنید تا جایی که میشه برنجی که میخواین دم بزنید به سمت وسط جمع کنید، به دیوارها نچسبه، برنجتون خراب میشه. یه نکته دیگه هم که میتونید اینجا اضافه کنید و برنجتون رو خیلی خوش‌طعم و خوشبو میکنه این هست که بیاین از چند تا هل یا بادیان ستاره استفاده کنید. چند تا هل رو میتونید رو دستتون بشکنین یا چند تا بادیان ستاره بزنین رو سر برنجتون و بعد دم بزنین. خود این کار باعث میشه که عطر و بوی خیلی خوبی به برنجتون بده. البته اینا رو بعداً موقع سرو کردن میتونید بردارید. یه نکته دیگه هم که معمولاً حالا برخی آشپزا به ما توصیه میکنن این هست که بیان توی مرحله آب و روغن یا حالا کره حیوانی یا کره محلی اضافه کنین. قطعاً برنج رو خوش‌طعم میکنه و لذیذتر میکنه، ولی از اون ورم باید حواستون باشه خود همین خوش‌طعم کردن و لذیذ کردن میتونه با افزایش کالری و در نهایت چاقی بیشتر همراه باشه. اگه پس دغدغه وزن دارین یا کاهش وزن دارین این مرحله رو ترجیحاً انجام ندید. مرحله بعدی هم که مرحله سرو کردنش هست و دیگه میریزیمش تو بشقاب و نوش جان میکنیم. تنها نکته‌ای که باید تو این مرحله دقت کنید این که برنج یک ماده غذایی هست که در عین اینکه ارزش غذایی زیادی داره میتونه چاق کننده باشه و کالری بالایی داره. اگه برنجتون رو بدون روغن دم زدین تقریبا هر 5 قاشقش هولوش 80 کیلوکالری داره، ولی اگه با روغن دم زدین میانگین تقریبا هولوش 100 کیلوکالری انرژیش میشه، یعنی هر 5 تا قاشق این تقریبا معادل هست با هر 7-8 قاشق اون. پس اینو حواستون باشه تو بحث کالری. ما تقریبا سعی کردیم تمام نکاتی که مربوط به برنج آبکش هست رو بگیم.